3 تا مأمور پلیس، مأمور فرانسه پیاده شدن از من. این دوستا که با ما بودن، من اول همه داشتم راه میرفتم، من اول بودم، بچه‌ام پشت سرم بودن. ماشینم پیچید جلو تو؟ پیچید جلو من دیگه راه فراری نداشتم که، یعنی در رو من باز کرد، من تکونم نخوردم، در رو باز کرد، من وایسادم. اونا که پشت سر من بودن فرار کردن. یکی از بچه‌ها که با ما بود خودشو پرت کرد از بتون اونور، پشتم نمیدید ولی پرتکا بود، خودشو پرت کرد و رفت. خودشو پرت کرد و یه صدای خیلی وحشتناک، یعنی یه چیزی که از بلندی میخوره رو زمین اومد و وایساد داد و بیداد کردم. گفتم تموم شد کارش، پاش شکست. اومد و چراغ قوه انداختن، 2 تا از بچه‌ها فرار کردن، یکی از بچه‌ها افتاد، پرید پایین، خورد زمین، پاش شکست. یکی دیگه از بچه‌هام که این صحنه رو دید وایساد. منم که همون اول گرفتن و زنگ زدن، چند تا مأمور دیگه اومد، آمبولانس اومد، اونم سوار کردن، بردنش همون شهر اول فرانسه، اونو بردن بیمارستان. من و اون یکی هم که با اون یکی که وایساد بود بالا سریم، من اونو گرفتن برامون گردوندن باز ایتالیا. نه، همون مرکز پلیسی که گرفته بودن برامون گردوندن اونجا و شب از اونجا موندیم. 2 نفر اونم که رفت، اصلا نفهمیدیم چی شد، کجا رفتن. هنوزم ازشون خبر نداری؟ چرا خبر دارم الان، اون شبو میگم رفتن. خلاصه شبم موندیم تو بازداشتگاه. فردا صبحش باز برامون گردوندن ایتالیا. اولکس دقیقاً. اسم اولکس میاد تشنج نمی‌کنی؟ نه خیلی خوب بود. تو یه چیزی به ما بگو، چند دفعه رفتی اولکس؟ خیلی، حتی به من گفتن همینجا بمون، کجا میخوای بری؟ گفت آره، به من گفتن بمون. چند دفعه؟ 2 بار. نه دیگه یه بارم ایتالیا اومدی اولکس 3 بار. بعد نه اولکس خود ایتالیان. میدونم، یعنی از جنوب ایتالیا میلان اومدی 3 بار. اومدیم و رسیدیم اولکس و باز همونا که به ما لباس و غذا و پوشاک دادن گفتن چی شد؟ گفتیم باز رفتیم گرفتنمون. یکی از بچه‌ها به ما زنگ زد، گفت چیکار دارین میکنین؟ گفت با ترن، سوار ترن بشین، راحت، خیلی راحت، یه تیکت میگیرین سوار میشین میایین پاریس. این چه کاری، مگه دیوونه هستین از کوه میرین؟ گفتیم خب ما پول نداریم. گفت چقدر شما بریم ببینید چقدر میشه پول تیکت، من خودم میگیرم. رفتیم و نگاه کردیم، دیدیم زده 80 یورو از میلان، از تورین تا پاریس 80 یورو. 3 نفر بودیم، یکی از بچه‌هام که تو اولکس بود با ما اومد. خلاصه رفتیم و 3 تا تیکت گرفتیم برای پاریس، تیکت فرست کلاس. موقعی که سوار ترن شدیم، یعنی به خدا از 100 نفر 98 درصدشون جلوشون لپتاپ بود. فقط ما 3 تا هیچی نداشتیم. اون 2 درصد هم که لپتاپ جلوشون نبود شما بودین؟ نه، اونا داشتن کتاب میخوندن. ما هم قیافه کثیف، تابلو رفتیم سوار شدیم. گفتیم پخش بشیم که حداقل 3 تامون رو با هم یه جا نبینن. سوار شدیم، من نشستم روی میز، یه خانومه بود با یه آقای با یه دختر جوان. اون خانم و آقای سنشون بالا بود، داشتن کتاب میخوندن، این دختر جوانم با لپتاپ کار میکرد. منم فقط دعا میکردم که رد بشیم. دیگه لپتاپ میگه نه، روبرون بود، روبرو هم دیگه نشستیم. بعد اومدیم و از تورین حرکت کردیم به سمت فرانسه. اومدیم و رسیدیم به همون پاسگاه مرزی. باز اونجا یه چکینگ داشت. همون مأمور که دیشب ما رو گرفته بود همونو چند تا دیگه خدا شاهد اومدن بالا. به اون دوستمون که پیشم بود چند تا صندلی اونورتر داشتیم، با هم تکس میدادیم، گفتم آخ که دوباره گرفتن. اومد بالا، برگشتم نگاه کردم دیدم وای که خود مأمور است، همون که گرفتتمون. شانسی که آوردیم نیومد سمت ما، رفت سمت بالای ترن. یه چک کردن و در حد 5 دقیقه پیاده شدن رفتن. پیاده شد رفت، ترن که حرکت کرد گفتم خدا رو شکر رد شدیم. اومدیم و بعد از چند ساعت بعد از تقریبا 3 ساعت و نیم رسیدیم پاریس. شب رسیدیم پاریس، چون سرعت ترن هم خیلی بالا بود، 300 تا میرفت. اومدیم رسیدیم پاریس. پاریس پیاده شدیم و گفتیم کجا بریم؟ گفتیم بریم برج ایفل رو ببینیم. رفتیم اومدیم برج ایفل رو از دور میدیدیم ولی نمیرسیدیم بهش. نه میرسیدیم،
میرفتیم نزدیکش میشدیم، دور تا دورمون ساختمون بود. بعد باز برمیگشتیم 300 400 متر عقب‌تر میدیدیم برج ایفل، میگفتیم خدایا کجاست، واقعیه الکیه. باز میرفتیم سمتش پیداش نمیکردیم. ما میرفتیم یه گلخونه از کنار برج ایفل، گلخونه بزرگی، ما میرفتیم از دور تا دورش این گلخونه بود، ما پیداش نمیکردیم. میرفتیم باز برمیگشتیم عقب میدیدیم برج ایفل، ولی موقعی که میرفتیم سمتش پیداش میخوریم به گلخونه. خلاصه گفتیم بذار صبح پیداش میکنیم. خوابیدیم اونجا رو صندلی و دور تا دورمون هم پر موش. خیلی راست میگه، یک شهر کثیفی خدایی پاقیس. خوابیدیم رو صندلی و خواب که نه، یعنی دیگه موندیم اونجا تا صبح بشه. موندیم و صبح شد، رفتیم بالاخره برج ایفل رو دیدیم. برج ایفل رو دیدیم، رفتیم سمتش، چند تا عکس هم گرفتیم. خوشحال بودیم، گفتیم حالا چیکار کنیم؟ با خوشحال تماس گرفتیم، گفت بیاین شما باید بیاین سمت کاله. سمت کاله اومدیم، سوار ترن شدیم، اومدیم کاله. رسیدیم کاله و رفتیم تو جنگل. گفتن شما اینجا باید بمونی، هفته یه بار اتوبوس میاد سوارتون میکنه میبرتتون کمپ. موندیم تو چادر و بارون خیلی شدیدی هم میزد، شب بود. رسیدیم یعنی چی میبردتون کمپ چیکار؟ میبره کمپ میمونی، هر موقع کاراتون اوکی شد میرین. حالا هر جا میخوام برین، انگلیس میخوام برین، هر جا. اینجا کمپ پناهجویان بهتون جا. کجا بود؟ همون کاله بود؟ کاله بود، آره. نه ببخشید، دانکیخ؟ نه دانکیخ نبود، آراس. یه شهر بود به نام اسم کمپ آراس بود. کمپ آراس. کمپ آراس، آره. اسم شهرش رو یادم رفته. بعد دیگه رفتیم داخل چادرها و بارون خیلی شدیدی میزد. چند شب داخل چادر بودیم و خدا رو شکر اتوبوس اومد مهاجرا رو سوار کرد. اونایی که بودن تو اونجا بودن، چادر بودن. اصلا شرایطی خیلی بد و وضعیت خیلی فجیعی بود. بین اون زن و بچه هم زیاد بود. سرویس بهداشتی نبود، حموم نبود، هوا سرد بود. بعد چادرهای خیلی کوچیک، مثلا چادرهای یه نفره، دو نفره که 3 نفر، بعضی وقتا 4 نفر به زور داخلش جا می‌شدن. ما اونجا بودیم. من یه استراحت بهت بدم، یه کمی بحثمون از یک نواختی در بیاد. 2 تا سوال دارم ازت. یکی از ایران که راه افتادی تا اینجایی که رسیدی چند روز طول کشیده؟ از ایران که راه افتادم تا اینجا تقریباً یه 17-18 روز. خب پس نسبتاً تایم خوبی اومده رسیدی به آره. فرانسه. برای زمینی ها. خب ما شانس آوردیم که دریایی رد شدیم، از تو آبای یونان رد شدیم، گیر نکردیم، شانس آوردیم. دو سال دوم این که ببخشید تا اینجا دیگه پشیمون نشدی به خاطر دیپورت کنی؟ نه، چون سری قبل برگشته بودم، تجربه داشتم دیگه، از شرایطم خسته شده بودم. فقط میخواستم برم برسم به مقصدم. خلاصه اومدیم و داشتم میگفتم تو چادرها بودیم، خیلی شرایط بدی بود. آب و غذا نداشتیم، برق نبود گوشیامونو بزنیم تو شارژ، سرویس بهداشتی نبود، هوام سرد بود. لب مرز بودیم دیگه، بین کاله و انگلیس، هوا خیلی سرد. خب چجوری گوشیاتون شارژ می‌کردید؟ یه خونه بود، بچه‌ها گفتن یه خونه اینجا هست مال فرانسویه، میرین صبح میرین اونجا، غذا بهتون میده، گوشیاتون میزنه تو شارژ، لباس اگه داشته باشه بهتون میده. آدرسش رو به ما دادن، تقریبا یه نیم ساعت 40 دقیقه فاصله داشت با اونجا که ما بودیم، با چادرها. رفتیم و خیلی خانم خوبی هم بود. رفتیم گوشی‌ها رو زدیم تو شارژ، بهمون غذا داد، لباس داد، کفش داد بهمون. گوشی‌هامون زدیم تو شارژ، میرفتیم می‌زدیم دیگه. ما اونجا رو یاد گرفته بودیم، میرفتیم هر روز گوشی‌ها رو می‌زدیم تو شارژ، پاور بانک هامون رو می‌زدیم تو شارژ، میرفتیم و برمیگشتیم. بعد تقریبا یه 4-5 روز داره اونجا بودیم که اتوبوس اومد. صبح اتوبوس اومد. بعد صبح هم فرانسوی‌ها می اومدن با ون به اون صابونه میدادن. یه خانم آقا بود به اون صابونه میدادن. کافرای کثیف. بعد خیلی آدمای خوبی هم خدا. دقیقاً خیلی آدم خوبی هم. اتوبوس اومد ما رو سوار کرد. چند تا اتوبوس اومد، هر اتوبوس یک کمپ میرفت. ما رو بردن سمت کمپ آراس. به ما اونجا گفتن میخوام بمونین یا میخوام بریم. گفتیم نه ما میخوام بریم.
بعد یک هفته هم بیشتر نمیتونستی تو کمپ بمونی. یعنی بعد از یک هفته شما باز باید میرفتی داخل جنگل، داخل چادر، تا باز اتوبوس بیاد شما رو سوار کنه، حالا دیگه هر کمپی که ببرتتون. ما یه هفته اونجا بودیم. بعد از یه هفته اومدن به ما گفتن شما وقتتون تمومه، باید بریم، باز باید بریم تو جنگل، حالا هر جا میخوام بریم، وقتتون تمومه، مهلت اینجا موندنتون تمومه. باز رفتیم، برگشتیم رفتیم تو کمپ. هوا هم سرد، هوا سرد و هر شب هم بارون خیلی شدید میومد که اصلا نمیشد بخوابی. آب میزد میومد تو چادر. اصلا بعد تو چادر من تنها نبودم، 3 نفر 4 نفر بودیم تو چادر، 1 نفر 2 نفر 4 نفر میخوابیدیم، دور هم مینشستیم، یعنی نمیتونستیم بشینیم، نمیتونستیم بخوابیم، بارون هم میزد. اون شبی که اونجا بودم، بار دوم که اومدم سمت جنگل، سمت چادرها، بارون خیلی شدیدی گرفت. بعد چند تا دستشویی آورده بودن، چند تا دستشویی پلاستیکی آورده بودن، گذاشته بودن اونجا که معمولا هم خیلی زود کثیف می‌شدن. خیلی کثیف بود، پرم بود، خیلی کثیف بود. بارون خیلی شدیدی هم گرفت، همجور آب داشت میومد تو چادر. آب داشت، ما خب رو زمین بودیم، از زیرمون داشت آب میومد تو، از بالا هم که بارون داشت میومد تو سمت چادر هم خیلی نازک بود، چیزی هم نداشتیم بکشیم روش. اومدیم و رفتیم داخل دستشویی ها، رفتیم 4 نفر بودیم، رفتیم داخل دستشویی تا صبح وایسادیم، به خاطر که بارون خیسمون نکنه وایسادیم تو دستشویی که بوی خیلی بدی میومد، اصلا وضعیت خیلی بدی بود. وایسادیم تو دستشویی تا بارون بند بیاد دیگه. تا صبح وایسادیم تو دستشویی، بارون بند اومد. فرانسوی‌ها اومدن، موقعی که ما رو دیدیمشون خیلی خوشحال شدیم، چون گرسنه بودیم، خیس آب بودیم، برامون لباس می آوردن، صابونه بهمون میدادن. خیلی خدا رو شکر کردم که اینا اومدن، اینا رو که دیدم خیلی خوشحال شدم. بعد موندیم تو چادرها. باز اینا این شرایط ما رو که دیدن چادرها خیس شده، لباسامون خیس شده، برامون چادر نو آوردن و چند تا پلاستیک هم آوردن، پلاستیک بزرگ که بکشیم رو چادرها که بارون نزنه. 3-4 روز هم اونجا موندیم. باز اتوبوس اومد ما رو سوار کرد و برد سمت کمپ. ما رفتیم سمت کمپ و تو کمپ موندیم. باز همون کمپ، این کمپ جدیدم که رفتیم، گفتن میخوایم بمونیم یا میخوایم بریم؟ گفتیم میخوایم بریم. یه تقریبا 4-5 روزم داخل کمپ بودیم. با آشاور صحبت کردیم، گفت باید بیاین داخل جنگل، بیاین دانکیخ، از دانکیخ بریم سمت انگلیس. اومدیم و ساعت 6 صبح حرکت کردیم بیایم سمت دانکیخ. از کمپی که اومدیم تقریبا یه 30 نفر بودیم داشتیم میومدیم سمت دانکیخ که بیام سمت انگلیس. اومدیم داخل دانکیخ، خیلی کثیف بود. داخل دانکیخ که رسیدیم اصلا انگار رفتیم تو جهنم. بعد اصلا یه شرایط خیلی وحشتناک. دانکیخ اون موقع خوب بود، کلبه‌های چوبی زیاد بود که آتیش گرفت در واقع. نه کلبه نبود، همش چادر بود. بعد خیلی هم کثیف، آتیش گرفت. زن و بچه هم بینمون بود. اومدیم و رسیدیم داخل جنگل. گفتم باید بمونیم تا فردا شما رو بفرستن سمت انگلیس. اون شب موندیم داخل جنگل. فردا صبح که میگم صبح خیلی زود، ساعت 3-4 صبح قاچاقبر 2 تا قایق آورد. بعد هر قایق 50-55 نفر سوار شدن. قایق‌ها چقدری بودن؟ قایق‌ها تقریبا 9 متر، 8 متر، 10 متر تقریبا، شاید بیشتر شد. قایق بادی بله. همه رو سوار کردن و گفتی هر قایق 50 نفر؟ هر قایق 50، بین 45 تا 50-55. بعضی از قایق‌ها که از اونجا حرکت میکردن شاید 60 هم سوار میکردن. بچه‌ها که ندیدن، اگه تو گوگل سرچ کنید قایق‌های بادی که برای مهاجران هست به سمت انگلیس، عکس قایق‌ها و تعداد مهاجری که روش سوار میکنن رو میتونید ببینید. خیلی شلوغ میشه، یعنی خیلی سنگین، خیلی تخته‌ای، خیلی هم غرق شدن داخل اون آبا. آره. خیلی هم غرق شدن، خیلی هم جونشون از دست دادن. بعد کفش هم تخته میندازن. خلاصه ما خودمون قایق آوردیم، قایق رو از تو ون آوردیم
لب ساحل، خیلی هم سنگینه، تیکه تیکه آوردیم و خودمون بادش کردیم. تخته ها رو با هم دیگه مثل پازل چیدیم تو هم ها. تخته ها رو چیدیم داخل قایق، موتورش هم وصل کردیم و بادش یاماها کردیم. 30 بود آره. معمولا. بادش کردیم و زن و بچه ها رو سوار کردیم، حرکت کردیم و اومدیم سمت انگلیس. اون قایقی که اون شب با ما میخواست بیاد نتونست بیاد، قایق سوراخ شد. شانسی که آوردن لب ساحل قایقشون سوراخ شد. یعنی قایق رو باد کردن و موتورش رو وصل کردن و یه مسیر خیلی کوتاه که اومدن دیدن قایق داره باد میده. یعنی شانسی که آوردن همونجا متوجه شدن، یعنی نیومدن جلوتر که خدا که نتونن بکنن برن زیرا. اونا برگشتن تو ساحل و ما حرکت کردیم اومدیم دیگه. ساعت 6 صبح 6 بود دقیقا، 6 و نیم حرکت کردیم به سمت آبای انگلیس. آره اومدیم ساعت 3 دریا آروم بود؟ دریا آروم بود، خدا رو شکر دریا آروم بود، ولی همون پاییز بود. آره. چون قاچاقبر به ما گفت یه روز قبلش به ما گفت دریا آرومه، دریا رو آب و هوا رو چک میکنن، میفرستن مسافرها رو. ما حرکت کردیم اومدیم رسیدیم تو آبای انگلیس. یعنی از 6 صبح از فرانسه راه افتادیم. 6 صبح از فرانسه راه افتادیم. ما ساعت 3 رسیدیم تو آبای 3 رسیدیم دوور، رسیدیم انگلیس. 6 صبح تا 3 بعد از ظهر آب بودیم. سرعتمون خیلی کم بود. بعد قایق هم سنگین بود، نمیشد با سرعت بالا بیاد. موتور طورش نشد چون زور میزنه، جونی هم نداره اینا. سنگین هم بود. بعد ناو فرانسه هم پشت سرمون داشت میومد، از فاصله خیلی دور ولی پشت سرمون میومد که خدا نکرده اگه اتفاقی بیفته نجاتمون بده. دارمشون گم تا جایی که وارد آبای انگلیس شدیم. دقیقاً دیگه موقعی که وارد آبای انگلیس میشی برمیگرده. نمیتونی شما اونجا تو فرانسه قایقو میندازی تو آب دیگه پلیس کاری نداره، به خاطری که به جون کسی آسیبی نزنه. یه موقع آفرین مثلا این رو آب بودن ولی فقط حواسشون حواسشون آره دیگه موقعی که خیلی احساساتی شدم. نمیدونم موقعی چرا. که کاش میرفت فرانسه مهاجرت می‌کردی. نه واقعا خیلی حس عجیبی بهم دست داد. این همه انسانیت خیلی خوبه. خب اومدیم و رسیدیم تو آبای انگلیس. به خاطر فرانسوی‌های عزیز مقیم ایران جا داره که بهشون یه بونژو اومدیم و رسیدیم تو آبای انگلیس دیگه. کشتی فرانسه برگشت. یه نیم ساعتی بود تو آبای انگلیس بودیم. بعد دیدیم یه ناو انگلیس داره با سرعت میاد سمتمون. اومد و خلاصه هممون رو سوار کرد و دیگه اینجا رسیده بودیم انگلیس. خدا رو شکر اومدیم دوور رو چند ساعت دوور بودیم. دیپورت سنتر بود اگه اشتباه نکنم. اونجا بودیم و لباسامون رو عوض کردیم، بهمون غذا دادن. برخوردشون چجوری بود؟ برخوردشون خوب بود، خدایی خوب. راضی بودی؟ آره. نه دیگه من میخوام برخوردار رو مثلا برخوردشون خیلی خوب بود. پلیسای انگلیس من میتونم بگم بذارم مسیری که ایکس من اومده تا اینجا میتونم بگم بهترین پلیسا هستن. آره. برخوردشون خوب بود. پلیسای انگلیس جوگیر نیستن مثل بقیه پلیسا. پلیسای یونان خیلی بدن. پلیسای ترکیه آدمن. آره پلیسای ترکیه، پلیسای یونان خیلی بدن. پلیسای بلغار. فکر می‌کنم هرچی از میای به سمت اروپا پلیسا بهتر. بدترین پلیسای ترکیه و اروپا شرقی هستن. صربستان، بوسنی، اسلواکی، کرواسی، میزنن رومانیا، آلبانیا، مقدونی، بلاروس. مقدونیه کثیف‌ترین پلیسای دنیا. من یکی از بچه‌ها حیف که فوش مقدونیه‌ای بلد نیستم برای مقدونیای مقیم ایران. من اتفاقا یکی از بچه‌ها که از سمت مقدونیه اومده بود، یکی از بچه‌های کرد داستانشو که تعریف کرد از سمت مقدونیه اومده بود، میگفت ما 12 نفر بودیم تو مقدونیه گرفتنمون یه شب توی روستا. میگفت ما رو بردن توی استبل. میگفت 12 نفر بودیم، 12 تا بوکسور برای ما اومد، همشون هم پلیس. میگفت اومد اگه برات بگم اشک میریزی. تو مقدونی چه اتفاقی برام افتاد. نمیگم که اشک نریزی. بعد
میگفت 12 نفر بودیم، 12 تا بوکسور برای ما اومد. ما هم میگفت تکواندو کار انگار بود. ما کیسه بوکس بودیم. میگفت تا صبح میزدنمون. میگفت این مامور میزد پاس میداد به اون یکی، اون یکی ما رو پاس میداد. میگفت تا صبح ما رو کشتن. من یک گروه ایرانی رو میشناسم، پلیسای مقدونیه، یکیش کتفش شکسته بود، یکیش چشش. ما رو میگه والا قرار تو داستان تو نگی که باید من جذابیت میخوام داشته گیره باشه. ایجاد کنم تو ذهن اصلا مقاله. بزرگترین اشتباه راه قاچاقه. اومدن به سمت اروپا راه قاچاقه، یعنی راه زمینی راه منظورش. زمینی. دقیقاً. خیلی اتفاقای دیگه هم افتاد که حالا من جلو دوربین نمیتونم بگم. تجاوزایی که به دخترها میشد. واقعا؟ بله. خب میدیدیم با چشم تو یونان، تو لب مرز میدیدیم. چیا؟ اون کسی که قاچاقبرا که داشت مردم رو میبرد. خب دخترای جوون نه ولی خب همه بالاخره نه، ولی هستن. زیاد پیش می اومد چون دخترای جوون بین ما زیاد بود. دخترای هم مجرد. دخترایی هستن که بدون یه اتفاق زمینی اومدن رسیدن و من آه. خبر دارم. آه. هم رابطایی هستن که من خود دخترها مثلا تعریف میکرد، میگفت رابط مثلا یکی از شرکاش مثلا میخواسته منو ببره، اون رابطه باهاش درگیر شده، دعواشون شده، بحثشون شده و منو فراری داده. بله. مثلا خب رسیدی انگلیس، رسیدی بله. دوباره، اخلاق پلیسا هم خیلی خوب بود خدا رو شکر. خب بعد چی شد؟ خب بعد دیگه بعد از اونجا که اسم و اثر انگشت و عکس از ما گرفتن، بعد از اونجا ما رو فرستادن توی کمپ بسته. همونجا دوه بود. ما رو سوار یعنی چی اتوبوس کمپ کردن. بسته؟ نه کمپ بازم داریم؟ نه بله. دیگه نمیتونستی بری از کمپ بری بیرون. از اونجا که بودی تلفن هم نداری. تلفن هیچی آه، نداشتیم. خب. آره یه حالت اردوگاه بود، چادری بود. مال ارتش بود میکنم. ما اونجا بودیم 7 روز. امکانات و اینا خوب بود؟ نه هیچ چیز خوب نبود اونجا. همه روز زمین بودیم. بعد اکثرا هم از همه جا بودن، از همه کشورها بودن. بعد 5 تا 6 تا چادر بود، چادرهای بزرگ. بعد تو هر چادر تقریبا 100-120 نفر آدم بود، شاید هم بیشتر. 120 نفر آدم از همه جای دنیا، از همه کشورها بودن. بعد مریضی هم زیاد بودن، اکثرا هم گال داشتن به خاطر اینکه تو جنگل بودن و حموم نبود، لوازم بهداشتی نداشتن، اکثرا هم گال داشتن. حموم و اینا هم نداشتن. حموم نداشتن، فقط نبود. فقط بعد از 7 روز که ما اونجا بودیم، بعد از 6 روز ببخشید، بعد از 6 روز ما رو بردن تک تک همون در حد 5 دقیقه، در حد 5-6 البته من دقیقه. این رو بگم این وضعیت کمپ های انگلیس توی این چند 2-3 سال اخیر به خاطر که مهاجر خیلی زیاد اصلا انگلیس شده. کمپ نداشت. آره خیلی زیاد شده اینجوری شده. بگم مثلا من اوایل یادمه خونه میدادن، بعد شد هاستل، بعد هاستله شد. نه اول میفرستادن توی هتلای نه حالا فکر کنی هتل واو مثلا هتلای مسافر خونه ای. آره بعد اونجا تقسیم میکنن خونه بدونن. خونه هم نه که مجرداره، مثلا یه خونه 3 اتاق خوابه، 4 اتاق خوابه، 5 اتاق خوابه میدادن به 5 نفر، هر کسی یه اتاق. معمولا خیلی کم پیش میومد که به 2 نفر یه اتاق بدن. بعد به خانواده ها معمولا یه مثلا استودیو همون سویت های خودمون میدادن، یا یه خونه یه خوابه میدادن، یا مثلا اگر با بچه بودن اینا یه خونه 2 خوابه میدادن اینجوری. ولی الان انقدر تعداد مهاجر زیاد شده که اصلا دیگه نمیتونن کاری بکنن، واقعا جا ندارن. خب بعد دیگه یه هفته ما اونجا بودیم. بعد از یک هفته ما رو آوردن لندن توی هتل. تو هتل بودیم 20-25 روز تو هتل بودیم. بعد از اونجا هتل خوبی بود. آره هتل خوبی بود. اونجا هم کلا مهاجرا بودن، شلوغ بود. هتل 5-6 طبقه‌ای بود، کلا مهاجر، زن و بچه، شلوغ بود. بعد از 25 روز که اونجا بودیم ما رو فرستادن دیگه. هر یه سال ببخشید، از ایران تا انگلیس چقدر طول کشید؟ از ایران تا انگلیس تقریبا یه 40 روز شد، شاید بیشتر، شاید تقریبا حدوداً 40 روز. تقریبا بخوام 40-50 بگیم 5 روز. هفته 5-6 آره. هفته اومدیم و ما رو فرستادن از لندن، فرستادن یه شهری به نام شفیل. دیگه اونجا موندیم. دیگه هر کدوم از بچه‌ها رو یه جا میفرستادن، هر کی رو یه سمتی میفرستادن. اونجا هم که جواب گرفتی دیگه موندنی شدی. خدا خب خیلی شکر. خوش اومد. قربان شما، نه. سلامت باشید. ایکس من جان. به خونه میلاد خوش اومدی. خب من یه چند تا سوال ازت دارم، اینا رو ازت میپرسم تو در موردشون بهم بگو. نه. به نظرت برای مهاجرت کردن چه چیزی تو اولویته؟
بین این سه تا چیزی که میگم چیز کن، دسته بندی کن. هدف، پول، زبان. چی یاد تو اینا مهم‌تره فکر؟ یعنی به نوبت بگو، اولی، دومی، سومی. خب اول از همه هدف مهمه برای اومدن، که اصلا اگه هدفی نداشته باشی اومدنت اشتباهه، یعنی همون مسیری که اومدی همون رو برگرد، اصلا فکرش هم از تو سرت بکن بیرون. اگه هدفی نداری میخوای بیای سمت اروپا یا هر جا، اصلا هر کشوری که میخوای مهاجرت کنی، اگر هدفی نداری اصلا پاتو از در خونه بیرون نذار، چون پولت میره، جوونیت میره، وقتت میره، اشتباه محضه. پس اول هدف. بله. دوم زبان. زبان خیلی مهمه. زبان چراغ راهته. یعنی شما اگه زبان بلد نباشی باختی. زبان تو رو نجات میده. زبان اگه بلد باشی تو رو نجات میده. شما اگه زبان بلد نباشی نمیتونی ارتباط بگیری با بقیه، با جامعه. اصلا نمیتونی کار کنی. نمیتونی. دقیقاً. اگه بیماری داشته باشی نمیتونی بری دکتر. دقیقاً. زبان خیلی مهمه. زبان چراغ راهته تو زندگی، تو حالا هر جا که بری زبان کارتو پیش میبره. بعدش پول. بعدش هم که دیگه آره پول. سخت‌ترین قسمت مهاجرت؟ سخت‌ترین قسمت مهاجرت دل کندن از خانواده و وطن تو خاکه. بهترین قسمت مهاجرت؟ بهترین قسمت مهاجرت موقعی که میرسی به مقصد، دیگه همه اون سختی‌ها رو پشت سر گذاشتی و وارد یه دنیای جدید میشی. به نظرت مثلا بهترین قسمت اون جایی که جواب میگیری نیست، 100%. اقامت میدن؟ نه، من اولشی که میگم، اولش که وارد این کشور میشی، رسیدن. آره اون جوابم خوبه، آدم خوشحال میشه، ولی مهمتر از این اون لحظه که وارد این کشور میشی. خب فکر کن برگردی عقب دوباره بخوای مهاجرت کنی، چه چیزی رو تغییر میدی مهاجرت میکنی با تجربه‌ای که الان داری؟ تو مسیر چه چیزی فرق نمیکنه هر چی. نه میگه مثلا چه کاری رو انجام میگی کاش که این کار رو انجام داده بودم بعدا مهاجرت میکردم. مثلا همون زبان، کاش زبان یاد گرفته بودم بعدا مهاجرت میکردم. مثلا همچین چیزی هست، همچین چیز داری؟ من میگم کاش که بیشتر با خانوادم وقت گذرونده بودم، بیشتر در کنار خانوادم بودم، از اون از اون لحظه ها بیشتر استفاده میکردم دیگه. داشتن آشنا توی کشوری که بهش مهاجرت میکنی چقدر میتونه بهت مثلا به آدم‌ها کمک کنه؟ بچه‌ها من راستش می‌خوام من با این صمیمیم خیلی من مثلا خیلی آشناست. خب نه اینو من از همه میپرسم. نگاه واقعا نظر واقعی تو بگو. خب داشتن آشنا هر جایی خیلی خوبه، خیلی میتونه کمکت کنه، ولی تو کشورهای همینجا تو کشور انگلیس باید رو پای خودت وایسی. یعنی رو هیچ کس نباید حسابی باز کنی. جدی میگم. باید روی خودت حساب باز کنی. درسته آشنا خوبه، ولی تو آشنا فقط رفع دلتنگی میتونه باشه. هیچ کمکی ولی یه جا میرسه به این شرایطایی میرسی، یه اتفاقایی برات پیش میاد تو این کشور که اصلا نزدیکترین آشنا و فامیلت هم نمیتونه کاری برای تو انجام بده. پس بهتره که رو هیچ کس هیچ حسابی باز نکنی به غیر از خودت. درست. چون فقط اون خودتی که میتونی خودتو ببری بالا، خودتو نجات بدی. خب کشوری که بهش مهاجرت میکنی چقدر مهمه؟ خب خیلی مهمه. بستگی داره تو اون کشور بخوای چیکار کنی، چه چیزی مد نظرت باشه، چه کاری در آینده میخوای داشته باشی. چجور بگم؟ من میدونم منظورت چیه، توضیح میدم. یه منظورش اینه که هدفت پول درآوردن باشه، هدفت زندگی باشه، هدفت تحصیل باشه، چون هر کدوم مثلا میتونه کشور مختلفی برای چیز کنه. مثلا انگلیس برای پول درآوردن نسبتا بهتر از کشور اروپاییه، ولی مثلا یه جای مثل آلمان برای درس خوندن خوبه، فرانسه برای زندگی خوبه. میدونی فرق میکنه. تایلند هم که میدونی. خب هر کسی یه ایده‌ای داره، یه نظری داره. چه چیزی رو بعد از مهاجرت از دست دادی؟ بعد از مهاجرت چه چیزی رو از دست دادم؟ خانواده. نه که از دست ندی. از دست منظورم یعنی دوری و ایناست. آره دور شدم.
چه چیزی به دست آوردی؟ خیلی چیزا رو به دست آوردم، تجربه، بعد خیلی چیزا. استقلال به نظرم تو خیلی آزادی، مستقل استقلال. نه به نظرم تو خیلی مستقل شدی، میدونی خیلی دقیقاً. خود ساخته تر از قبل شدی. دقیقاً، قبلش یه بله. خورده شیطون بود. اگه برگردی بازم مهاجرت میکنی؟ بله مهاجرت میکنم، ولی نه از این مسیری که اومدم. بعد به هیچ کسم این مسیر رو پیشنهاد نمیکنم، چون فقط با جون خودت و عزیزات داری بازی میکنی. خدای نکرده اگه یه اتفاقی برای خود بیفته که دور از جون خودت میمیری، ولی خانواده تو یه عمری زجر میکشن. چون من تو این مسیری که اومدم خیلی ها رو دیدم فوت کردن، دست و پاشون شکسته شد، خیلی اتفاقای بدتر از این افتاد. اصلا ارزش رو نداره بخوای راه قاچاقو بیای، اصلا به هیچ وجه امتحان نکنین این مسیر رو، اصلا نیاین، چون نمیارزه. درست. ما بچه ها اینم بگم، ما مثلا من خودم مثل بقیه نمیگم نه، خیلی از ایرانی‌هایی که اینجا هستن نه مهاجرت به درد نمیخوره، خوب نیست، ایران بهتره فلان از این حرفا. من با این که میگم مهاجرت خوب نیست موافق نیستم، ولی به این که از چه مسیری میای خیلی توجه کنید. این یه مسئله. دومی که یه چیزی که من در مورد همه مهاجرا توجه کردم، اونایی که یک بار دیپورت شدن، یعنی یک بار اومدن و برگشتن ایران، قطعا دوباره مهاجرت میکنن. یعنی این دیگه میشه یه خوره. نه خیلی هم اصلا دوباره مهاجرت نمیکنن. خیلی هاشون هم مهاجرت میکنن. یه درصد خیلی کمیه که مهاجرت نکردن دوباره. به نظر اونایی که یک بار دیپورت شدن و ممکنه بخوان نه بذار اینجوری بگیم بهتره، حتما رو زبانشون کار کنن. یعنی تو تایم حتما برن برای زبانشون، زبان کشوری که میخوان برن رو یاد بگیرن. غربت سخته؟ 100% سخته. نسبت به اون تایمی که اومدی چند وقت الان اینجایی؟ من الان 1 سال و نزدیک به 2 ساله. نزدیک به 2 سال. یعنی از تایمی که از ایران حرکت کردی تا الان 2 سال گذشته. خب نسبت به این تایمی که اینجا بودی به نظر خودت تو جامعه حل شدی؟ تونستی با جامعه ارتباط برقرار کنی؟ نه. خب طبیعیه، خیلی زوده برای موضوع. یه نصیحت بکن به اونایی که از نظرت مهاجرت نکنن، مهاجرت به دردشون نمیخوره و نباید مهاجرت کنن. باید ببینید طرف چه هدفی داره از مهاجرت. اگه اینه که میخوای بیای اشغال کنی، میخوای بیای فکرت اینه که برم اروپا اشغال کنم، مشروب بخورم، 100% در اشتباهی. یعنی 100 از 1000 از 100 اشتباه داری میکنی. 100% اشتباه، چون گفتم که پولت میره، هزینت میره، 1000 تا اتفاق دیگه. 100% اشتباه. باید هدف داشته باشی بخوای مهاجرت کنی، حالا هر جا، انگلیس، آمریکا، هر جا. درست. یه سوال آخره و بعدش دیگه اذیت نمی‌کنی، میتونی بری به عشق و حالت برسی. از لحظه‌ای که از ایران حرکت کردی تا الان گفتی کاش که مهاجرت نکرده بودم و دوباره پشیمون شده باشی؟ نه. دروغ میگی. مثلا چی میدونی؟ مالا به من دعوا گفت میخواستم چکیش کنم. خب حالا یه سوال، در نهایت ممکنه روزی دوباره قصد داری دوباره برگردی ایران برای زندگی؟ نه دیگه برنمیگردی. مرسی، خیلی لطف کردی. مرسی که وقتتو در اختیار ما گذاشتی و امیدواریم که به زود بریتیش شدنت رو بشنویم و خبرهای خوبی همیشه ازت داشته باشیم. مرسی از تو میداد. خیلی همش خواب بودی. مرسی بچه‌ها. من به نظر من فکر میکنم یه چند نفری برای چند نفری که بیاریم که هوایی اومدن، راهی بدون با سختی کمتری کشیدن، مثلا نعیم. خب یه چند نفر دیگه باید بیاریم بچه‌ها. نگاه آبجی داداشا، بذار باهاتون رو راست باشم، خودم باشم. اصلا فکر زمینی مهاجرت کردن نکنیم. من سال 2016 مهاجرت کردم، اون موقع تازه آسون‌تر بود زمینی مهاجرت کردن.
به خدا قسم اصلا فکر کنین راهی نداره، فکر کنین میخواین مهاجرت کنین فقط هوایی هست. اگه میتونی پولشو جور کن بلنش بیا، نه یا نمیدونی من دارم از چی صحبت میکنم. دختر پسرم فرق نداره به هیچ کس اصلا. دختر دقیقاً. پسر چیه، پیرمرد پیرزن اینا اصلا به هیچ عنوان فکر کنین این راه وجود نداره. یه راه داره هواییه. یه آدم مطمئن پیدا کنین اگه میخواین دقیقاً. مهاجرت کنین. نکنین. همین چند روز پیش که یه کشتی غرق شد تو آبای ایتالیا 70 نفر رفتن زیر آب. از یه ایران، خانواده افغانستان، کرد ایرانی، کرد عراق. یه زن شوهر جوون 3 تا بچه داشتن. بعد مثلا فیلم گرفته از خودشون. من دیدم توی فرستاده برای همون رابطشون، فرستاده داره میگه آقا فلانی ما رد شدیم مثلا ممنون. این فیلم هم باشه به یادگار و هر 5 تاشون فوت خدا بیامرزشون. اینا به قول ایکسمن فکر نکن تو چیزه. اون لحظه که خیلی سخته، خیلی ترس داره، خیلی هر کی هم که باشی اون لحظه خودت خیس میکنی. من برام اتفاق افتاده، خودم خیس نکردم، ولی میگم یعنی ترسیدم. ولی که میخوام بهتون بگم که بعدش تازه یه اون میمونه برای خانواده. نکنین لطفا زمینی مهاجرت نکنین. بچه‌ها مرسی که تا الان با همون بودید. لطفا لایک، کامنت، سابسکرایب اگه یادتون اوکی نره. فیلمتون نشون و بدید. مهمون برنامه‌مون اگر اوکی هستی، اگه اوکی هستی بله. با ما میخوایم این فیلم رو تو برنامه یوتیوب یه بزنیم. لایک فراموش. مرسی، خیلی لطف قربان کردی. شما. خدافظ خدا بچه‌ها، حافظ. خدافظ.